ماما شوی نه ماما جو بار داریم. ها کجای؟ آن از اینجا بله. بیا تو برو گرفت تو یار همینجا گری خونه گادا تو بیایا همینجا گری خونه گادا بیایا همینجا استارت کنم. ها بله. برو جو من بار نداشتم با تا بازارم نمیشه که خودتو گپ زنم بفهمیدی؟ و می گری خود رو چند کار میکنی؟ ماما جو روز 80 ریپیه 60 ریپیه 100 ریپیه بیشتر نمیشه. غریبیم مدرنگ من رخشویی میکنم نون پخته میکنم. پیرمرد پیرمرد شدم کار کردن نمیتونم. من خودم خرج خونه کرایه سراف و کرایه ندارم ما به خیمه میشینیم. انا نمیتونم غریبیم هرچی نمیه کار نمیاد. شما ما یک ذره بیاوردیم از تا بازار گفتیم بار دارم ولی به من میگیم بار ندارم. کار خوبی نیه. سیکو برو جو تو را از مشکلات نجات خوشی چطور مشکلات نجات میدی؟ از این پریشانی دیگه که پریشان نبشی. خداوند شما رو خیر بده ماما. من لالا یک باغ سرای دارم میفهمی؟ با تا سرام باغیه تا سرای شما؟ هر دقیقه میبینم که پاس رشتی هسته یعنی به روز چند بود تو من میری کار میکنی؟ خودی گری خوب؟ نه گری دیگه من چیکار کنی دیگه اونجا جا گری نیه دیگه. یعنی من ما اینجا باغ کنم یعنی روز 500 افغانی بود تو بودن خوشی 500 خداوند شما رو ما از می ساعتم برار این دنیا او دنیا منی ما برار شما رو هر کس تو پرسان میکنه بگو ما براره دیادم. یعنی همه زر دل شما با ما بسخ ماما واقعا دل ما بسخ واقعا عشق دندانام جری شد ان ایتا به تو بگم انولی بیا که برین که بمی عباس جان پاخ و یک کش کرده که بمی موتر بستو که برین خود شما یک موتر هم بدی بستونو. اینا چی کاری شما نه؟ ای بچه منه بچه شما یعنی محضیبته که برار شما نه؟ برار منی برار ای دنیا او دنیا بزرگ دنیا که معلوم نیه دیگه بمی دنیا چیزی که بگم براره هر کس که از تو پرسان میکنه بگو براره میادم. خب گری خود چه کار کنم؟ گری تو میبرن در همین دکن میخذاریم بفهمیدی؟ میری جلو موتر میخری بعد بیا برو گری خوب برو سر خوب و بیا سر کو بله خب موتر خوش کردین کوکا جان؟ بله موترک جمع معلوم میشه. دیگه به خدمت شما موترک فیکس برابر رنگ. بزی ما دیگه بچم خوش کردی؟ عباس جان خوش کردی موتره؟ خوب موتر. دیگه موتر بوده از دیگه بخید جان چون که موتر باباجی خودتر هم هست و منازه خودنه. خب چند قیمت لالامی؟ قیمت از این کوکا جان به شما میای 70,000 روپیه. یک خوبیایی که داره رنگ سفیده یک کد بیشتر نیه ماشین انگه بدید میتونم مثل شیشه برید تمیزه. آخرین قیمت هم میسا کتاب برابر. آخرین قیمت چند لالو؟ دیگه آخرین قیمت دیگه در دیگه خود شما فایده از این موتر زیاد نیه دیگه سر تایر اول داخل این موتر ما میخریم شاید 4,000 و 5,000 به فایده باشه که اون میفهمن که چقدر ما به طبع اون نگاه می‌داریم و بالاخره چه میکنیم. من لالو کم نمیگم. هم 60 نظر خوبه. نه والا بغض فایده 10,000 فایده نمیکنه لالا جگر که ما به 60,000 بدیم شما. فایده از بغض نی جانم. خب پس به چنده خوبه؟ 2,000 شما کم تر بده. 2,000 کن خودت تو چنده نمیزدم کاکا. یعنی به 65 خوبه. خوبه دیگه باور کنیم فایده نمیکنه خود. تیاره دیگه ما نداره.
فایده نمیکنه. تیارم 65,000. خیر باشه، غم نداره، یک دستلافه باشه، غم نداره. 65,000 باشه، شما هیچ مشکلی نداره. شما خوش باشه. بیازم هم سودا نکنیم باشه، یک دستلافه باشه، هیچ مشکلی خب نداره. شما به اجازه شما یک ترایی بکنم. مشکل 10 تره کنیم. موتر ما چی که ایتنی اگه ما خواسته باشیم. خب کلیه. آره بس با چانس شما امروز شاگرد ما نامده. امروز عروسی خبر بوده. مبارک باشه. گیلک جو باید نشی که موتر و در دیوالای بربر بزنی تو که یاد نداری دیگه. نه مسوار ما قرار کردگی ما که بخیر خوشی کتا شو. انا کتا که بوشونو قرار کردگی یاد گرفتم انا بابا دستم هم بده. با عباس میگو که تو یاد ده. خوبه یاد میده عباس. خوبه. خوب چیزیه چی چیلعتیه. خوبه دیگه خواهید عباس دیگه. آره که گوجم یم کلیه. خیلی. یک از سایه چنین یک هم از دروازه های. خوبه خیلی. 10 تره. میگم 10 تره کنیم، یک تره کجا خورده. 10 تره. ماما جان موتر برای تو مایا. خب برو خودی پیار خک داره بزن که موترم تو معلوم شه. خب برو. خیلی تیز نره عباس. کاکا تو همین جا هستم میگم. من نمیکنم بابا، من شما بشینید. بابا در دیوالا نزنی. خب نمیدونم. برو دیگه تو سنا زدی خب دیگه میفهمی حالیت مردم فیلم بازی میکنه سایکو سای موتر هم شده işte صاحب موتر شده نه بابا. عجب کارشو بابا گریون چه کار میشه؟ او دیگه باشم شفتال بخوره لات میخوره این مرده که بگر چیزی تیار که ساعت دوستای لگریون بیای این کارو این مردم فیلم بازی میکنه میگو işte سویدی موتر رو دار کرده میگو تصبر کن نه میگه بابا دیگه ما نمیتونه بگیره گرفتن کنه بگیرم گوش کنی دیگه در دیوالو نازی خوبه بابا ولی در روز موتر بیرون نمیکنم از طرف خوب این چم از هم بیتر شد در روز به در نکنی بدر نمیکنیم با میتونه یک روزی بدر نکنیم در روز بعد 15 روز بعد آدم اشته دیر کردم داده برای شما موترونی یاد دیشتم برای شما یا نه؟ کی؟ ای برای شما موترونی یاد دیشتم یا نه؟ موترونی؟ یک تکاتو کاری نکرده باشم اما دیگه گپ ندارم جامعه خود نزنم نه آدم تقریبا 45 دقیقه شد اما ما مستفید پیار شما بودم یا برای شما؟ بله ما مستفید پیار شما بودم یا برای شما خاطر تا دیر کردن او اشته دیر کردم راست میگیم شماره براق پیار خونه داریم یک زنگ بزنید شاید جامعه تکار مکار نکره باشه که راه نیدگان پول بشه داره پول بشه یک در زدن چوزا کار داره چوزا وقت گرفتن تقریبا خودی کم 1 ساعت میشه گرفتم دیگه ما برار ندارم پیار من به دیر رفتم چی میگم هم تو؟ او برای پول رفتم از خونه که برم پول بیارم از دی میگم با دی رفتم اینا نه میگم پیار من به دیم خب اگه پیار شما با دی این ماما چه کار شما بودن؟ کدوم ماما؟ همین که میگه خود شما مال بودن ما به تا بازار گری دارم این ماما بیا من گفت کنه تو چیزی آدم غریبی انا بیا بریم با باغ دارم با باغ کار کروس 500 به تو میدم
بابا ترابی هم من گفتم بچه ما موتر ما بریم تو برار منی برار این دنیا او دنیا منی ما برار شما ها گفتم تو از این بر لالا منی رو مربوس که به گریه شد چی رقم این تو گری داری ها یعنی چی گری داری تو کامل خود از این ماما گفتیم اینا برار منم خب این با من یاد دار گفتم تو بگو برار منی هر کس تو میپرسه به سلام هم گرفتی با مزنه بچی من بگو برار منی تو برار این دنیا او دنیا منی خب حالا اگه این موتر با کجا بود ما موتر از کی بستونم کدوم موتره این موتر به کجا بردی مرتکه من چی میفهم تو چی میفهمی نگو ببرن تکرایی کنم آله بری کاون بدی بخیصد شو بخیصد شو خونه از مرتکه به کجاه خودم که گردن من لنگ و بلد نیه لنگا بلد نیه و من درک کنم بفهمیدی نفهمیدی افلک تو میگیرم 65,000 روپیه بفهمیدی نفهمیدی با خودم گریدم بیلا این جگاهی برو رو بیار خو معرفی کرد حالا ما موتر برد خدای رسی بخیزه حالا برو تا پولار نهری برو با اتاق تو گفت کنم بده جلو برو حالا منجی جا تو نفهمیدی بیش نه یا بسگه صدا خوب بلند نکن نمیرسی در بدر شدم 65,000 موتر به دلوازی کردم بابا این تا 1 روپیه کم نمیدی 65,000 به 1 روپیه کم نمیدی فهمیدی اینجا گفت پیار برو خو معرفی میکنی باز حالا میگی ما گریبونم بابا یاد دار بابا بیبی با منتر من گری داره دبان دارم بابا جو گری داری نداری مگر زندگی خوب رشی پول دیگه پا ما نمیشه فهمیدی من خبر ندارم بابا الان منجی خوب جای داری صدا خو نکن من نامه در رو جمع میشم صدا خو نکن 65,000 روپیه موتر خدای رسی بابا در شدم خاک به سر شدم ایشتم اعتبار کردم بری از یادم وای اشتا کمالی متکره کجا پیدا کنم برف که اصلا نبود اشتا اعتبار کردم به سر از خود چی میفهمیده که این مرتکه گری اونو برد اشتا ورده چی میفهمیده اشتا کن وای بیچاره شد میگم بشی کریم امروز مجلس بوده که تو بخیزی بری چرا خلیفه آخه تو اگه تو امروز با دفتر می بودی و میدی با بانگا می بودی چرا موتر مرتکه می برد اشتباه بردم خلیفه موتر آنی بخستم موتر کلاک بفروختم به 65,000 روپیه کلاک بکنه ببردم به ترایی عمل برفتن که دیگه بیایم اینا 3 نفر بودم ای 3 نفر که بودم 2 نفر که موتر به ترایی بردم 1 نفر دیگه اون به داخله اون نفر به داخل هسته گریونه اینا به سر فیلم بازی کردن بفهمیدی نفهمیدی حالا تو برو همونجا پشت در بشینک تکون نمیخوری بچه پیار میاد دبانگا میاد دم در تکون نمیخوری همونجا میشینی که برو به داخل شهر ببینم بلکه موتر پیدا کنم تو اسم تو چیه کاکا؟ ایلا اسم پیار تو چیه؟ زغی و زاومن کاکام داری؟ هر دو برا لالومن به کجا میشیم؟ تو اشتباه سر از این مرتکه اعتبار کردی؟ ماما جو من گری دارم مادر من نون پخته میکنه و رخ میشوره ما اونجا به تا یک جوی خونه پلاسی داره خیمی خونه پلاسی هم نیه مدرک ببینه نقشی میکنم نون پخته میکنم الان ما لقمه نونی میارم بیار من برفتم اینجا به یک دی برای کمکی پوخه بیارن که ما با خوشاواتش تنون کنیم از این زمستون میشه خور گرم کنیم خب این نفرات تو از کجا پیدا که اینا چی رقم اینا اشتباه سرتی کلا رفتن من اینجا گریدش تو منه
بیا من اگه تک دلمه به تو میسوزه نمیر بشکن گفتو برار منی واقع دارم بیر کار میکنی گفتم ما گفت اکبر انگاری خودم منو بگذارم درم این دکون پیاده رو بگذار به 1 دقیقه میای انا برم بابا چوخو مطالعه بخورم گفتم خوبه گو از این فرصت برار میفهمی چیه گفتم ما گفت اک تو براری دنیا و دنیا منی گفتم خوبه گو هر کس از تو میپرسه بگو برار منی همون ماما ریستافه انا ماما به آدم پشسته وای از منجی باش که ما در و درشیم 65 ظریفه ما با تامی بانگا با 6 ماه پیدا نمیکنم البته فکر میکنی که یک موتر 1 لگریبه فایده میکنه نه بوشوندم ماما ها دیگه خود تو بدید دیگه با جلو 6 ماه تو بردم از منجی او دیگه برارم هم نیه دیگه من نمایه برار تو نو انا ماما پلاتی هم نیون گیری ما با کجایه به چینگ یک سرکی ایستاده کرد حالا من از کجا تا پول بستم وقت دیگه می چیری خورد پیش متیر کنه کمی دیگه با یک بوکس میدونم تو هم فیصله میکنم خود خودم تا از اون میلزم به کجا برو وقت برو دیگه خود گم کن دیگه یعنی ما آزادم من وقت دیگه گپ ندارم وقتی ما آزار من کجا تا پول بستم گناه تو مگر بستم بلنش وقت برو دیگه ماما برای من گری من تبازار خودم پیدا کنه گری تو ما برو تو پیدا کنم مشو به خدا به یک جا که دیگه اینجا استاد کن میای وقت دیگه گپ ندارم وقت بلنش دیگه وقت دیگه بیشتر طرف تو نبینم چای بخور. در و در شدیم خاک و سر شدیم سیکو که مردم چی فکر میکنه چی چلا میزنه چی فیلم ها بازی میکنه ما بی خبریم